بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده و توانا. بشیراحمد هستیم از چینل یوتیوب افغان گرافیک. در این ویدیو آموزشی قرار است که ما لوگوی تلویزیون آیینه را به شکل حرفه‌ای در برنامه فتوشاپ دیزاین و طراحی کنیم و قابل یادآوری است که از بخش پایین از این ویدیو در بخش دیسکریپشن فایل پیستی یعنی پروژه را دانلود کنید. و همچنان اگر از ویدیوهای آموزشی ما خوشتان آمد حتما چینل ما را سبسکرایب بکنید و با دوستانتون به اشتراک بگذارید. میریم روی دیزاین و طراحی پروژه. در ادامه ویدیو با ما همراه باشید.
باشید.